با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشین و در این هوای تابستونی بتونید در مواقعی که هوا ملایم هست، در مثل صبح‌های زود و غروب، بتونید با ورزش و سلامتی و فعالیت‌های فیزیکی درست زندگی شاد و تندرستی رو داشته باشید. خب بازم تشکر میکنم از همه مهر و محبت‌های شما و تشکرات و قدردانی که از طرق مختلف برای من میفرستید، مخصوصا در یوتیوب ما و اینستاگرام روز کلینیک که واقعا ابراز لطف شما جای قدردانی زیادی رو داره و ممنونم که با حمایتتون از این برنامه‌ها تونستین این کمک رو به من بکنید که با تیم پشت صحنه این همه برنامه براتون تولید و پخش کنیم که ضمن کمک به سلامتی شما عزیزان، آگاهی شما هم بالا بره برای مدیریت طولانی مدت سلامتی و تندرستیتون. خب امروز برای شما میخوام از یک آسیب دیگه حرف بزنم و اون هم آسیب و ناراحتی های مایچه های سینه هست. مایچه سینه که در واقع میگیم پکترالیس ریجن، در واقع این قسمت سینه رو میگیم پکترالیس ریجن که 4 تا مایچه اینجا داریم، هر کدومشون یک سری کارهای انجام میدن. مایچه اولی پکترالیس میجر، مایچه دومی پکترالیس ماینر، بعد مایچه سومی سابکلاویوس و مایچه چهارمی سراتوس آنتریور هست که این 4 تا مایچه در این منطقه شونه قرار دارن، سینه در قرار دارن و به همین خاطر میگم پکترالیس ریجن. خب وقتی که به سینه ها دست بزنیم ما مایچه پکترالیس میجر رو حس میکنیم، لمس میکنیم که مهمترین مایچه این قسمته و بزرگترین مایچه هم هست. اگه بخوام این مایچه رو برای شما نشون بدم، این مایچه پکترالیس میجر از 2 قسمت تشکیل شده. در واقع هر قسمتش یک کار خاصی میکنه. قسمت اولی از این قسمت استرنوم یا جناق سینه و این چند دنده اول از اینجا شروع میشه و میره تا پایین، تا اینجاها به مایچه اکسترنال اوبلیکویت شکم هم وصل میشه. در واقع اگه بخوایم در نظر بگیریم یک همچی حالتی داره و میاد به این قسمت توبرکولی هیوموریس وصل میشه. در واقع اینجوریه، منتها این تا این پایینم میاد که کش من دیگه پهن‌تر نبود نمیتونم نشون بدم. سر دیگه این مایچه از کلاویکولا، از قسمت وسطی این استخون ترقوه میاد که اونم باز میاد دقیقاً به همین قسمت این دیگه وصل میشه. در واقع 2 تاشون با هم دیگه یک تاندون دارن و به این قسمت بازو وصل میشن. اگه این مایچه بزرگ پکترالیس میجر رو بزرگی رو برداریم، زیرش یه مایچه کوچکتری داریم که میگن مایچه پکترالیس ماینور که اونم از دنده 3 تا 5 سینه شروع میشه و میره به کوراکوید اسکاپولا وصل میشه، به اینجا وصل میشه که اینم باز استابیلیتور استخون شونه هست. و یه مایچه دیگه داریم سابکلاویوس که از این دنده به این کلاویکولا وصل میشه و همچنین یک مایچه دیگه داریم که از اینجاها شروع میشه، میگن سراتوس آنتریور و میره به این طرف که این 4 تا مایچه که حالا ما به جزئیاتش کار نداریم برای شما بینندگان عزیز، به آسیب هایی که به مایچه های پکترالیس میرسه میخوام برای شما صحبت بکنم. خب وقتی که ما آناتومی این مایچه پکترالیس میجر رو در نظر بگیریم، گفتم یک سرش از اینجا میاد به اینجا وصل میشه. خب این سر پکترالیس در واقع فلکشن دست رو انجام میده، دست رو به جلو میاره. شما اگه دستتون اینجا بذارید روی این مایچه و دستتون رو بیارین بالا، حس میکنید که
این مایچه فعال میشه. پس این کار این قسمت کلاویکولایی که از قسمتی که از کلاویکولا ترقبه میاد. قسمت بعدی که به دنده ها و استرنوم وصل میشه، این کار یکی اداکشن میکنه، دست رو به طرف داخل میاره، و کار دیگه ای که میکنه دست رو به داخل میاره، در واقع اینتریور روتیشن انجام میده، در واقع این کار رو میکنه. ببینید از این قسمت به این طرف شکم میاره دستو. پس کار اصلی این پکترالیس همین که گفتیم، یکی فلکشنه، بالا بردن دست، و دوتای دیگه هم یکی داخل آوردن و یکی هم چرخوندن شونه هست. در واقع اینه که این مایچه به خاطر فعالیت هایی که داره به طور مستقیم و غیر مستقیم هم در خیلی از فعالیت های ناحیه شونه و گردن کار میکنه، میتونه خیلی وقتها باعث آسیب، در واقع دچار آسیب بشه. یک نکته که خیلی حائز اهمیته، خب این دوتا مایچه رو در دو طرف بدن به این صورت داریم. در بعضی مواقع اگه طرف چپ آسیب ببینه که به خاطر ورزش معمولا پیش میاد، یا وزن برداران برفرض وزنهای خیلی سنگین میزنن، بعضی وقتا میتونه کاملا رپچر، پارگی کامل داشته باشه که احتیاج به جراحی داره، ولی در اکثر مواقع آسیب های گرید 1 و 2 هستن که با فیزیوتراپی و این تمرین‌ها و مدیریتی که برای شما نشون میدم خوب میشه. ولی وقتی که مایچه که در طرف چپ سینه هست آسیب ببینه، چون زیر سمت چپ قلب ما قرار داره و این مایچه هم یک کم کلفته، یک حس متفاوتی خواهیم داشت و خیلی ها فکر میکنن که شاید ناراحتی قلبی دارن. اینه که بایستی اینو ما با ناراحتی قلبی سریعا اشتباه نگیریم. معمولا ناراحتی قلبی با مشکلات تنفسی همراهه. وقتی شما 4 قدم بدوی یا راه بری تند تند یا دوچرخه بزنی، دچار ناراحتی قلبی میشی، کسایی که دارن. ولی این مایچه فقط با حرکته که درد میکنه. برفرض میخواین شما یک شنا برید روی زمین، اون موقع اگه مایچه در بکنه یا یه چیز رو بلند میکنین با دستتون، اون موقع میتونیم بفهمین که این مایچه هست، نه ناراحتی قلبی. اگرم لازم شد مطمئن نبودیم، میتونید پیش دکتر برید، دکتر معمولی حتی میتونه با 2 تا تست یا همکاران فیزیوتراپیست اینو براتون پیدا بکنن. خب همونجوری که اشاره کردم، این مایچه معمولا بر اثر آسیب‌های ناشی از ورزش پیش میاد یا آسیب میبینه. در بعضی مواقع تراما یا افتادن، نمیدونم ضربه شدید خوردن در ورزش مثل باکس، برفرض مشت بخوره به اینجا شدید آسیب میبینه، یا در فوتبال یه نفر میفته، دستامون چون هر وقت میفتیم دستا رو میذاریم جلو و دست که به جلو بره این مایچه فعال شده. اینه که باعث این مسائل رو توجه بکنیم که اگه آسیب دید در اون چند روز اول مثل همیشه یکم یخ بذارید، استراحت بدیم بهش. ولی اگه دردتون خوب نشد دیگه، بعد 5-6 روز، یه هفته، شما نیاز دارین که به همکاران فیزیوتراپیست مراجعه بکنید. و اگر دردتون خیلی شدیده که اصلا هیچ حرکت دست و اینا رو نمیتونید انجام بدین، به این چند حرکتی که گفتم، یکی بالا، یکی داخل و یکی هم چرخشی به داخل، میتونید پیش همکاران متخصص ارتوپد برید که اینو معاینه بکنن، عکس برداری بکنن در صورت نیاز. و اینم اشاره بکنم که دوستان به عکس برداری اشاره کردم، در ایران متاسفانه برای خیلی از تقریبا همه آسیب‌ها و بیماری‌ها MRI و اسکن مختلف میگیرن که تقریبا میتونیم بگیم اکثر اینها لازم نیست. حتی بیماری‌های خیلی شدید مثل دیسک ستون فقرات و گردن و مینیسک و غیره رو هم ما میتونیم با تست‌های ارتوپدیک
که در فیزیوتراپی خیلی رایجه مشخص بکنیم، تشخیص بدیم، اینه که تا یه ذره شونتون درد کرد نرید پولتون برای MRI و اینجور مسائل بدید، چرا با 2 تا تست میشه اینا رو به خوبی تشخیص داد و درمان کرد که در این مورد بحث زیاده، در برنامه قبلی بهشون پرداختم. امیدوارم شما حواستون به این مسئله باشه که هر جا ما درد کرد ما سریع به MRI و CT اسکن و غیره نیاز نداریم. و از یه طرف دیگه هم این اسکن های بیش از حد باعث شده که همکاران متخصص ارتوپدی و فیزیوتراپی و غیره هم خوب کارشون رو انجام ندن، چرا که بخش مهمی از کار پزشکی تست های ارتوپدیک و نورولوژیک و غیره است که ما رو به تشخیص میرسونه و معمولاً به خاطر MRI و اسکن های بیش از حد دیگه کسی این تست ها رو انجام نمیده. به اون صورت سریع MRI نگاه میکنن میگن بله این مایچه آسیب دیده. خب اونم خوبه، هرچند کامل نیست، بایستی علائم بالینی و تست بالینی تکمیل کننده اون باشن، ولی مسائل پولی، وقت و غیره و اینا رو در نظر بگیریم و تغییرات فرهنگی در آموزش و نحوه اجرای فعالیت‌های پزشکی است که این باعث میشه در طولانی مدت خیلی فرهنگ پزشکی رو کلاً تغییر بده که تقریبا میتونیم بگیم تا حالا تغییرات اساسی در این مورد داده شده. خب به هر حال برگردیم به موضوع بحثمون. پس اگه احیانا موقع بالا آوردن دست یا چرخش به داخل یا دست را داخل آوردن یا برای وزن بلند کردن یا ورزش های مختلفی که در جیم انجام میدین اینجاتون درد میکنه، باعثی شما اینو مورد معاینه و درمان قرار بدین که روش رو الان برای شما اینجا توضیح میدیم. همینجور که گفتم این مایچه که از اینجا میاد و به این قسمت دست اگه ما مایچه ببین الان تاندون مایچه رو میبینین که به اینجا وصل شده. مونیکا پوش داون یس ببینید حالا فعال شده مایچه، دقیقا اینم تاندونشه و به داخلم هول بده پوش دیس وی ببینید دوباره فعال شد. با همین تست هم میشه تشخیص داد که اینا رو push down again اوکی. خب و now keep it this way push your forearm و با این تستا میشه اینو فعال کرد. حالا دست رو همینجا میذاری و ماساژ میدی چند دقیقه. این قسمت رو بچرخ به این ور لطفاً. این قسمت رو میتونید دستتون بذارید اونجای تاندون رو خوب با یک کرمی چیزی یه 5 دقیقه اینا ماساژ بدین یا اگه پیش همکاران فیزیوتراپیست بدین که چه بهتر. و خود بدنه مایچر هم بگیرید اینجوری فشار بدین، اونم میتونید خوب فشار بدین چند دقیقه و هفته 2-3 دفعه میتونید تکرار بکنید که خیلی باعث آرامش بافت میشه و اون استرس و کوفتگی از مایچه میره بیرون. یکی از روش‌های دیگه که خیلی خوبه میتونید روی زمین بخوابید و تنیس بال رو بذارید اینجا و این شونتون رو یا حتی روبروی دیوارم میشه تنیس بال رو بذارید اینجا و فشار بدین و اونو ریلیز بکنید. خیلی خوب. در اولش کششی انجام نمیدیم برای نرم کردن و نرمشی و تمرین های نرمشی این مایچه. خیلی راحت میتونید دستتون رو ببرین داخل و بیارین بیرون. امریکا انجام بده اینو. آفرین. و این 2 تا حرکت در اون هفته اول انجام میدین، بعد میرین بالا و پایین با دست باز. آفرین. خب پس گفتیم یکی دست باز میکنیم میبندیم. آفرین. یکی دیگه هم بالا میبریم و میاریم با بازوی صاف. یکی دیگه هم 2 تا دست رو اینجا نگه میداری و میای داخل میبری بیرون. این 3 تا تمرین خیلی خوب و نرم گرم کننده در واقع این قسمت مایچه هستن که بدون هیچ نیرویی شما میتونین بدون کش آوردن فقط این مایچه را در بعد یه هفته 10 روز شروع کنید در فاز اول ریهب اینا را انجام بدین بدون هیچ نگرانی. بعدن اگه پیش همکاران فیزیوتراپیست رفتین یا در خونه کسی بود میتونید یک سری تمرین‌های آیزومتریک و اکسنتریک انجام بدین که
خیلی مؤثرن برای ریهابیلیتیشن و اونا از این قرارن دست صاف نگه دار و به داخل هول بده. آفرین. حدود 30-40% نیرو وارد میکنید و نگه میدارید. اینو حدود 30 ثانیه 3 دفعه تکرار میکنید. پس دست رو میذارید داخل، اینجوری میگیرید. حالا داخل هول بده. نه اینساید پلیز. اوکی. هول بده. آفرین. نگه میداریم. ببینید الان اینجا هم نگاه کنیم مایچه فعال میشه که خیلی تاثیرات خوبی داره. یکی بعدی از این قسمت من نگه میدارم. هول میدی. slowly go inward. هول بده. من یه مقاومت خیلی کمی بهش میدم، میاد به طرف داخل و تا 7 تا 8 میشمارید و ریلکس میکنید. ریلکس و دوباره هول بده. آفرین. خیلی یواش میذارید این حرکت کنتراکشن این انجام بده. عالی. خب یکی از روش‌های دیگه که میتونید این مایچ رو تقویت بکنید در اون فاز اول، یک کشه که قبلا هم گفتم سعی کنید اینو در خونه داشته باشید. به یک میله چیزی وصل میکنید. در این حالت وای میستین، دست صاف باشه، در آرنج صاف، اینو میکشید داخل و حالا یواش باز برمیگردین. 1 2 3 4 5 6 7 8. پس ببینید این مایچه کارش آوردن دست به داخله، ولی وقتی که یواش برمیگردی در حالتی که طولش زیاد میشه کنتراکت میشه که اکسنتریک میگن، خیلی موثره. 1 2 3 4 5 6. حالا طبیعیه که شما برای طرفی که درد داره اینو انجام میدین. یکی بعدی میکشی pull and hold again. اینو حدود 20 ثانیه مثل همونی که من با دستم نگه داشتم. اگه خودتون با همون کش انجام بدین خیلی بهترم هست. نگه میدارین و این تاثیرات خیلی عالی داره. یکی بعدی از پایین میارین بالا. صاف واسه مونیکا. آفرین. پس این دست کارش بالا بردن بود، گفتیم که آنتی فلکشن. حالا میاری بالا، یکم فاصله رو ادجاست بکن. این سبکه. go further away little bit. perfect. میاریم بالا و یواش برمیگردین. خب 10 تا معمولی بریم بالا. بعدی که بعدی 1 2 3 4. این برای قسمت بالای مایچ هست که گفتیم تاثیرات داره. 2 تا 10 تا اینو انجام میدین. یکی بعدی این یکم بیاین مونیکا، اینو خم میکنید. حالا این حرکت رو انجام میدین. آفرین. برو. 1. این روتیشن داخلی گفتیم انجام میده. بعد 10 تا معمولی انجام بدین و 10 تا دوباره یواش. 1 2 3. حالا اینو نشد. دوباره رپیت. این آرنج اینجا میمونه. ببخشید. خب میرین. 1 2 3 4 5. اینا دوستان قبلا اشاره کردم خیلی از ماچه ها گروهی، تمرینات گروهی انجام میدن، یعنی بافت ها و قسمت مختلف انجام میدن. این برای سری ماچه دیگه هم خوبه که به اون کاری نداره. بعدن که به مرحله بعد رسیدیم 2 تا دمبل سبک برمی‌دارید و همینا رو با دمبل هم انجام میدین. 2 تا دست رو میاریم به داخل و انجام میدین. خیلی عالی. 2 تا 10 تا. بعد کم کم کسایی که وزنه بردارن، ورزش سنگین انجام میدن، به همین منوال وزنه رو سنگین میکنن. برای یه نفر شاید 4 کیلو خوب باشه. اینه که بر مبنای توانایی خودتون اینا رو زیاد میکنی. یکی بعدی میاری بالا و میبری پایین. تو اونقدر بالا نمیخواد زیاد بری، تا اینجاها کافیه. Don't go all the way up please, just up to here. عالی. و همین کارو باز اکسنتریک هم میتونی یواش برین که تا 6 7 بشمارین، بازم اون تاثیر داره. یکی بعدی دست رو اینجا نگه میداری و میاری داخل، میبری بیرون. تمام اینا ببینید الان اینجا تو دوربینم میتونید ببینید این مایچه حرکت میکنه قشنگ که نشون میده خیلی مؤثره. در مرحله بعدی دیگه میرین سراغ تمرینات خیلی سنگین که یکی از اونا برفرض پوشاپه.
اولش پوشاپ رو مقابل دیوار انجام میدین که قبلا نشون دادم. بعد میاین حالت 1 متر ارتفاع. مونیکا شو پوشاپ on this level just against the bed. Yeah, put your hands there. اوکی. حالا این پوشاپ ها رو هم اکسنتریک انجام میدین. یواش count up to 8 you go down. 1 2 3 4 5 6 come up all the way up again. 1 2 3 4 5 6 2 تا 10 تا اینجوری انجام میدیم. بعد یه هفته بعدش دوباره پوشاپ معمولی و حالا just few normal push up please. Don't go that far in the beginning. Okay, go down. Yeah, carry on. Up to here is enough. Well done. 2 تا 10 تا دیگه در این حالت انجام میدیم. یکی بعدی رو thank you مونیکا. یکی بعدی رو در رو زمین منتها روی زانو انجام میدین. دوباره اکسنتریکش انجام میدین. slowly descend please. 1 2 3 4 5 6 all the way up. I mean quickly and slowly down. 1 2 3 4 5 6 خیلی عالی. 2 تا 10 تا انجام میدین. بعداً کم کم میرین سنگین ترش میکنید. پوشاپ های مختلف هست که انجام میدین و بعد میرین روی بنچ پرس که هم اینکلاینش رو هم صافش رو انجام میدین که اونو دیگه تو جیم همه شما ورزشکاران عزیز بلدین. و در آخرش یه چند تا کششی هم انجام بده مونیکا. let's do the stretching. یکی اولی دستا رو میذارین روی سینه و میکشید به عقب. آفرین. میکشی قشنگ. الان نگه میداری هولدر. الان این تاندون و این مایچه کش میاد که خیلی خوبه. یکی بعدی با دستای باز بکشید عقب. این مچتم خم بکن. آفرین که خیلی کشش خوبیه. مور یس. تمام این 2 سر مایچه را کش میارین که خیلی موثره. و یکی بعدی هم این دست رو میذاری پشت سر و یک کم هم گردن تو به اونور میکشی که باز یک کشش خوبی اینجا حس میکنید. خب امیدوارم که این تمرینات کافی باشه تا شما و حتما خواهد بود این آسیب های مایچه سینه رو برطرف بکنید. حتما در صورت عدم بهبودی و نیاز به دکتر و فیزیوتراپیست خودتون مراجعه بکنید و مطمئن باشین که فیزیوتراپیستی که میریم پیشش عضو انجمن و نظام پزشکی هست. دوستان این روزا خیلی افراد متقلب زیاد شدن که در برنامه بعدی به اینا پرداخته. تا برنامه بعد و هفته بعد شما عزیزان به خدا میسپارم با تشکر از خانم مونیکا و سایر دوستانی که پشت دوربین و ادیتور و کارگردان هستن. شما رو به خدا میسپارم. روز شب خوش. خدا نگهدار.